من زمانی که مدینه بودم کتابی رو خوندم، خیلی داستان تکان دهنده‌ای بود. در شام یک کتابچه‌ای بود، المسکی مسکی، یا به تعبیر دیگه به فارسی مشکی، آقای مشکی. مشکی نه رنگ سیاه ها، مشک. این جوان اسمش کسی دیگه است ولی معروف شده بود به مسکی. زنبیلی داشت تو بازار بادزن میفروخته. همینجور که میرفته کسی بادزن نمیخواد، کسی بادزن نمیخواد، کسی بادزن نمیخواد، بادزن خوب دارم. یک مقداری میفروشه، بعد زن یکی از تجار و سرمایه داران از تو پنجره این جوان میبینه، خیلی خوش سیما بوده، جذاب بوده، درست فقیر بوده، بادزن فروش بوده. به کنیزش میگه برو به اون بادزن فروش بگو بیا بیبی من میگه که بیا در خانه میخوام بادزن بخرم. بعد به کنیز میگه وقتی این بادزن فروش آمد در خانه، در باز کردی بفرستش تو خانه، تو خودت در رو ببند از پشت برو بیرون، دیگه خودت نیا تو خانه. اینو میبره تا در خانه که بیبی میخواد بادزن بخره. وقتی رفت تو خانه در رو بست، گفت من بادزن نمیخوام، من از تو خوشم آمده. جوان خدا ترسه، درست فقیره ولی خیلی سرمایه داره. سرمایهش 4 تا بادزن نیست، سرمایه تو دلشه. سرمایهش دنیا، زمین و آسمان اصلا معادلش نیست. همینجور دست و پاش میلرزید. حالا زنه رفته خودش آرایش بکنه، درم از بیرون قفله. هر چی فکر کرد که چه کار بکنه، فضا هم اتراگینه. معذرت میخوام برای نجات خودش از گناه. چشمش افتاد به خلا، رفت تو خلا قضای حاجت کرد، بعد نجاست رو به لباسش کشید. چطوری از چنگال این گرگ در بیاد؟ همزمان با هم اون یکی از تو خلا در آمد، اون از تو اتاقه و از یک طرف اون عطر اون زنه تو اون حال میپیچه، از این طرف هم بویه. وقتی زنه آمد نزدیک این جوان که کل بدنش پر از نجاسته و بو پیچیده تو حال، در بینیش گرفت، گفت ای نجس، من خودمو در اختیار تو گذاشتم، برای تو آرایش کردم، تو این کار کردی؟ همین در رو باز کرد، پرتش کرد بیرون. تو این کتاب من خوندم که این جوان زنبیل بادزن فروش بادزن و زنبیلشو ول کرد، همینجور تو کوچه ها میدوید. این خدایا ایمانم خدایا ایمانم میدوید و از در خانه که همینجور میدوید تو این کوچه بوی مشک فوران میزد تو کوچه از اون نجاست. و از اون به بعد معروف شد به آقای مسکی. خداوند بوی نجاست رو به خاطر که آلوده به گناه نشه تبدیل به بوی مسک کرد. کرامات اولیا که اعتقاد داریم. چرا پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده اگر که زن زیبا رویی دیدید و بعد به خاطر خدا چشمت انداختی پایین، خداوند حلاوت ایمان نه تو دلت بد میچشونه.